صدا چی میشنوی؟ آره بهنام تو قرآن بهنام مامان تو پای مسلسل دیگر اثر ندارد، به مادرم بگویید دیگر پسر ندارد. 47 سال سایه افتاده روی شهر، کوچه ها پر از فریاد، پر از درد، پر از قهر. گفتن دین، گفتن عدل، گفتن راه رهایی، ولی دادم فقط زندان و ترس و تنهایی. گفتن صبح آزادی نزدیک همینجا پشت در، اما شب موند و خون موند روی دستای شهر. از دی ماه تا آبان، از خیابون تا زندان، اسم آزادی رو نوشتن با خون جوانان. پول نفت شد کاخ و شده حساب توی بانک، دست مردم خالی ولی رژیم داره تانک. آقازاده ها سوار جت میچرخن توی دنیا، مردم اما تو صف نون زیر خط رویا. شهر پر از شعار اما عدالت کجاست؟ چرا حقیقت همیشه پشت پرده هاست؟ هر کی حرف زد از درد شد دشمن خاک، ولی دزدای بزرگ همگی صاحب املاک. از این مرز تا اون مرز، آتیش و بارود، نسل ما بزرگ شده با خبرهای سقوط. گفتن دشمن اونجاست پشت مرزای ایرون، ولی دشمن واقعی همینجا بود، وطن رو کرده ویرون. تفاور میان آتیش، اینجا رقص و اشک مادر، کارمون شده دعا برای مرگ رهبر. 47 سال گذشت و هنوز قصه همینه، یک حکومت یک دروغ، وطن با زخم سینه. ما هنوز ایستادیم زیر آسمون تو خیابون، با امیدی که نمرده هنوز توی دلامون. 47 سال تاریکی اما وطن سر جاش، صبح آزادی میاد اینو مطمئن باش.